فضلر رب العالمین از فضلر رب العالمین روح القدس گفتی چنین دلش که بر عرش برین دلش که بر عرش برین
ایام شهادت بیبی به روایت چه من دو خط بخونم تو حرم بیبی فاطمه هر کی کار داشته رفته شما اینجا موندی یعنی ما تشنه بود رای که تشنه بسم الله صدای دری که تو شد سوخت دری که یه میخ و توی سینه دوخت صدای چیش مالی کلمه غیرت توی خاک سر و دور کی میدونه چی تو دست فسق بود صاحب هدایت الکبری محزن اهل علم میگه زیر یه پارچه سفید دیدم فضه شیکی رو آورد محزن امیرالمومنین رو اینو چیکار کنم فرمود محسن آخر حیات خانه دفنش کن لا اله الا الله یه دونه میگم یه دونه صدا چیخ زنه و رنگ شما مگه دوست داشتید بعدشو بکشید میخوام بگم علی جان ای بنده آقا بچه 6 ماه تو خونه خودت دفن کردی میدونه سینا حیا ندارد من یه 6 ماه سراغ دارم پشت خیمه ها ریختن چرا چشم مادرش خیمه زد و تو خاک اصلا مرخصه لگت زدن مادرم رو بد زدن ببین دارم رزق فاطمیه رو تقسیم میکنن هر کی زرنگه الان بگیره لگت زدن مادرم رو بد زدن به جای هر کسی که نظر زدن بعضی روزه ها رو باید بخونی سنا گریه کنن بلند بعضی روزه ها رو مردا باید بلند گریه کنن روزه غیرت که میشه باید مردا چیخ بزنن بابا معاش داره فریاد میزنه اون زنی که میزنه اون زنی که میزنه تو فاطمه داری چه خونه نشینی؟ حسین جان سلمان میگه وارد خونه شدیم دیدم علی مثل جنینی که تو شکم مادره زانوها رو بغل کرد محلول هرگز نیازی نیست بکنی من حاضرم حضرت میخواهم بسوزم تا روز محشر تو امیرالمومنین یا ربی من دیگه بعد این نمیخونم من دیگه قول میدم بعد
دستام میونه تنابه منو میگم جلو بند من با ربابه اینجا بچه ها رو دخترها رو تو مدرسه اذیتشون کنن میگه بابا برات میارم بابا نداشته باشه میگه داداش بزرگم بابا نداشته باشه داداش نداشته باشه میگه یه عمو دارم اینجا خام عمو چرا ببینه